یه بار دیگه ترسوندم توی بفهم پسته شغل بادو بفهم نویس بگمش پیش مادرم خواهرم میرسیم لبه اون هم نرسیم نزدیک بین هم اما این فرمولی یک از تلویزیونشون میده اجوری بودن لباسای همون هم باور کن نمیدونه فیلی یعنی نگاه که بدبخت داشت پویا
تا اینا ایسان بازی ذره بره پایین فاصله اون یکی بعد نکش بعد بعد اول من وایسم پای چپ تو فشار بده رو